سلام رفقا، به کانال خودتون آکادمی ایران یوتیوب خیلی خیلی خوش اومدید. توی ویدیو امروز می‌خوایم یه بررسی بکنیم ببینیم وبسایت و اپلیکیشن یوتیوب توی چه کشورهایی و توی چه بازه‌های زمانی و به چه شکل و چه دلیلی فیلتر شده. با ما تا پایان این ویدیو همراه باشید، ویدیو جالبیه. یوتیوب به خاطر محافظت محتوایی که داره توی کمتر کشوری هستش که فیلتر شده باشه. جالبه بدونید که کمتر از 10 کشور هستن که به صورت موقت یا دائمی یوتیوب توی کشورشون فیلتر بوده، که یکی از اون کشورهای ایران هستش. توی ایران در تاریخ 3 دسامبر 2006 به طور موقت سطح دسترسی به یوتیوب و چند وبگاه دیگه مسدود شدش، که گمان می‌رفت این مسدود شدن به دلیل رسوایی انتشار فیلم‌های جنسی در ایران بودش. این وبگاه در ایران مدتی رفع فیلتر شد، اما سرانجام به دلیل پخش ویدیوهای مربوط به اعتراضات مردم به نتایج انتخابات ریاست جمهوری در سال 88 به صورت کامل فیلتر شد و دیگه هم رفع فیلتر نشد. اما با شروع انتخابات 2020 آمریکا دسترسی ایرانیان به یوتیوب به صورت موقت فعال شدش که دوباره هم مسدود شدش. اما کشور بعدی که یوتیوب توش فیلتر هستش کشور چین هستش. همونطور که میدونید یوتیوب از همون ابتدا توی چین فیلتر بوده. البته چین کلن بیشتر وبسایت ها و اپلیکیشن های غیر بومی رو فیلتر میکنه. حتی وبسایت گوگل هم توی کشور چین فیلتر هستش و اپلیکیشن ها و شبکه های اجتماعی دیگه مثل اینستاگرام و فیسبوک و اینا هم دسترسی ندارن و برای تمام چیزها تقریبا نمونه بومیش رو دارن. کشور دیگه ای هم که یوتیوب فیلتر هستش کشور مغرب یا مراکش هستش، که این کشورم از سال 2008 بنابر سیاستهاش یوتیوب رو فیلتر کرده. اما بریم سراغ کشور بعدی، یعنی کشور تایلند. یوتیوب توی کشور تایلند بین سالهای 2006 و 2007 به دلیل پخش فیلم‌های توهین‌آمیز نسبت به شاه بهلول مسدود شدش، که بعداً رفع فیلتر شد و دوباره به کارش ادامه داد. مشابه همین اتفاق که توی تایلند افتاد توی ترکیه هم افتاد. دسترسی به وبسایت یوتیوب توی ترکیه بین سالهای 2008 تا 2010 پس از جنجال بر سر فیلم توهین‌آمیز نسبت به آتاتورک یا مصطفی کمال پاشا مسدود شدش، که سرانجام یوتیوب در ترکیه در نوامبر 2010 رفع فیلتر شدش. همون کشور بعدی که یوتیوب توش فیلتر بوده کشور پاکستان هستش، که در تاریخ 23 فوریه 2008 یوتیوب توی این کشور هم فیلتر شد، که دلیلی هم که منتشر شده بود به خاطر توهینی که به دین اسلام و نمایش کاریکاتورهای ضد پیامبر اسلام توی کشور دانمارک بودش، که این کاریکاتورها و نقاشی‌ها توی یوتیوب هم پخش شده شو به همین دلیل کشور پاکستان یوتیوب رو مسدود کردش. اما بعد از 3 روز توی 26 فوریه 2008 این یوتیوب رفع فیلتر شد و مشکلش برطرف شد. کشور بعدی که یوتیوب توش فیلتر بوده کشور لیبی هستش، که در تاریخ 24 ژانویه 2010 سطح دسترسی لیبی به یوتیوب پس از پخش فیلم تظاهرات در شهر بوغازی و نشون دادن خانواده بازداشت شدگان که در زندان ابوسلیم در سال 1996 کشته شده بودند و نیز فیلم‌هایی از اعضای خانواده معمر قذافی رهبر لیبی مسدود شدش. کشور بعدی هم که یوتیوب توش فیلتر بوده کشور برزیل هستش، که در سال 2007 6 ژانویه 3 روز پس از انتشار فیلمی که موجه شناخته شده برزیلی دانیل لاسیکاروتی نامزد سابق رونالدو فوتبالیست برزیلی توی یوتیوب پخش شده، یوتیوب در برزیل هم فیلتر شدش. کشور آخری هم که فیلترینگ یوتیوب شاملش شده کشور امارات متحده عربی بوده، که یوتیوب توی ماه اوت سال 2006 در امارات هم فیلتر شده. خب رفقا، این بودش ویدیوی امروز. امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. یادتون نره از ما حمایت بکنید و این ویدیو رو لایک بکنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون. پیشنهاد میکنم یکی از این ویدیوهایی هم که روی صفحه هست رو در ادامه تماشا بکنید.